رشد فناوری‌های معاصر برای مردم امکانات فراوانی را فراهم آورده است که مگه 20 یا 30 سال پیش کسی حتی آرزویش نمی‌کرد. از جمله حال ساکنان امکان دارند که مشکلات موجوده برای مثال افلاسی کوچه و درآمدگاه یا جویبار و بیابی و خانه‌های بی‌برق را به نوار گرفته توسط اینترنت پهن کنند و مسئولین را به اصلاح این کمبودی‌ها دعوت کنند. اما این امکانات همچنین به برخی امکان داد که گپ خانه‌شان را هم به کوچه برآورند. وقتهای آخر در اینترنت ده‌ها ویدیوی خانه ویرانکنی نشر شد که چگونه کلین خانه هنگام زنا با مرد بیگانه به دست می‌افتد. اما ویدیویی که تازه در اینترنت نشر شد از باز شدن صحیفه دیگری در استفاده مردم از فناوری‌های معاصر خبر می‌دهد. این بار یک کلین بدرفتاری خوشدامنش نسبت به خود را ثبت کرده در اینترنت گذاشته است. در ثبت دیده می شود که کلین که روی خودش نمی نماید خوشدامنش را با تلفن به نوار گرفته او را گناهکار می کند که با چوب لت و کوبش کرده است. خوشدامن که او هم در دست تلفن دارد و معلوم نیست که او هم به نوار گرفته ایستاده است و یا می خواهد به کسی زنگ بزند، ایده‌های کلینش را رد می کند و قسم می خورد که به او دست نرسانیده است. کلین همچون شوهر دخترچه خردسالش را که در حجره دیگر گریه کرده نشسته بود دعوت می کند و از او می پرسد که مامات مرا با چی زد؟ با چوب زد. دخترچه همچنان گریان و نالان تصدیق می کند که زد. در ادامه ثبت خوشدامن اختیار را از دست داده به حجره کلینش در آمده به چپه کردن جیوان و آینه و دیگر چیز و چاره شروع می کند. اتفاقا برخی از این چیز و چاره بالای کودک دوم کلین می افتد و او داد و غوغا می بردارد که بچه‌ام را کشته. بنا به اطلاع دریافته این مناقشه در یک خاندان با نفوذ رخ داده. خوشدامنی که با کلین چنین مناسبت می کند خواهر انم یک منصبدار در گذشته خیلی بلندپایه است، اما از بس که ربط مستقیم به این مناقشه در عائله خواهرش را ندارد اداره بامداد از آوردن نام این منصبدار سابق خودداری می کند. مناقشه و بین خوشدامنها و کلینها یک مشکل داغ در بسیاری از خانواده‌ها در تاجیکستان باقی میماند. جامعه شناسان یک سبب آن را در این میبینند که در بسیار عائله‌ها به سبب دست کوتاه و تنگی شرایط بعد ازدواج فرزندان نیز مجبورند که چندین سال همراه عائله فرزندانشان زیر یک بام زندگی کنند.